خب بسم الله الرحمن الرحیم میگیم روز 13 پروگرام اوراکل تنجی خب خب در اینجا بخش درس امروز خودم و شما از قسمت شروع میکنیم که چه قسم میتونیم کسایی که کمیشنشان نل است اونا را اپدیت میکنیم. برای چی میگیم اپدیت EMP set commission equal to مثلا کمیشنشان به چقدر باید باشه؟ به 3000 ویر کمیشنش چی؟ نل سنگل کوتیشن انتر چند را اپدیت کرد؟ 7 رو. آیا فعلا تغییرات وارد شده در اینجا؟ چه میکنین؟ Select all the card from EP where commission is not null. Is not where commission is not null. خب اینا را یعنی زمانی که شما این قسمت میبینین در کل همه از اینا کمیشن دارن، یعنی کسایی که کمیشن نداشته کمیشن از وارد چی کردین، یعنی کسایی که کمیشن نداشت برای شما کمیشن تعیین کردین که یعنی کمیشن از چند شوه؟ 3000 شوه. او را قبلا بر شما کار کرده بودیم کسایی که کمیشن نداشت چطور بر از کمیشن افزود میکردیم، کسایی که کمیشن داشت چطور با کمیشن افزود میشد. این ویل و این ویل دو بود. هنه چطور خوانده بودیم هنه نال ویل یا کمیشن. خب از اینجا قسم زمانی که شما را خلاص کردین در صورت که از اینجا ما برای مثلا بگیم update EMP set name equal to single quotation. سنگل کوتیشن مثلا در یک قسمت ما یک نام برازی وارد میکنم احمد. برازی میگم here in name equal to با سنگل کوتیشن نامشان مثلا چی باشه؟ کینگ باشه. کینگ یک رو اپدیت شد. بازی را به خاطر یعنی تکرار کردن کد باز هم یا پیروکی را تکرار میکنین برش میگن اپدیت implicit in name. اینجا برش یک نام میتیم مثلا بشه نام به نام احمد ولید فیضی. صحیح؟ ویانی نمیست؟ نه دیگه کینگ خلاص شد نیست. کینگ فورت انتر میکنی سکات EMP set name subdate EMP set name equal to single quotation احمد ولید فیضی. ویر name با خاطر که چندین نام هست نه نامشان مثلا چی هستن؟ فورت سنگل کوتیشن انتر چه میگه؟ احمد ولید فیضی invalid identifier. خب خیر ایره تبدیل میکنیم به یک نام دیگه میگیم بچه نامشان باشه با نام احمد باشه. نامشان احمد است سنگل کوتیشن بسته احمد انتری شده. خان آوازی مثلا باشه خان مهم نیست کیهان سنگل کوتیشن بسته. برازی میگی ویر این نیم ازی equal to single quotation نامشان مثلا فورت انتر میکنی یک رو اپدیت کامنت ایران برای ما تکمیل کو. باز اینجا یک نام دیگه برای ما
کامپیوتر وارد کنه عوض نام کسی که چی هست جیمز است جیمز یک رو اپدیت شد کمیت select چی name from کدام تیبل این پینتر چی نام ایر انتری کرده بودیم ما شما یکی کیهان بود کیهان هم اومد نام دیگه چی بود این احمد هم هست خب این حال در صورتی که شما مثلا نام یک نفر رو میخواین اپدیت کنین چه معنا حالا ما بر از میگیم سلکو کل ریکاردر از کدام تیبل لفت ایرو کی بازی پرس میکنیم فرام این پیسی میگولن در صورتی که اگر مثلا کسی برای شما بگه اینجا ما چند دانه کیهان نام داریم دو دانه بر از ببین update set a name equal to single quotation شریف single quotation بسته where این name equal to با single quotation نامشان چیست کیهان single quotation enter چرا zero update in PC the name equal to single quotation شریف where a name equal to کیهان KYHAN KAYHAN comment update MP set in name equal to single quotation نامشان مثلا شریف باشه single quotation بسته where in name equal to با single quotation نامشان چی است کیهان KYHAN single quotation بسته انتر تو را update شد نشد سیس این موضوع است حالی را چی میکنی؟ کمیت میکنی کمیت سلکو اینیم حالی اینجا شرط هست نه خب ببینین آرده نام از این چی شد؟ اما خب شرفی شد حالا مهم نیست یک نیم هست خب پس پیش میه در صورتی که اگر کسی برای شما بگه ایره فقط یک نیمش اپدیت کنین چی رقم اگر برای از این ما بگویم که سلکو برای ما اینیم کاما جاب کاما چی نه؟ جاب کاما سالاری کاما چی؟ کمیشن کاما هایر دیت کاما دیپیتی نمبر فرام کدام تیبل دیپیتی خب حالی را ما چطور اپدیت کنیم یک نام مشخص ببینید در اینجا دو نام هست با وظایف مختلف است سالاریشان مختلف است کمیشنشان یک چیز است یعنی با تاریخی که استخدام شدن هم متفاوت است و با دپارتمنت هایی که کار میکنن هم متفاوت است اگر جاب یکسان باشه چی را ذکر میکنین؟ اگر سالاری یکسان باشه صحیح است دپارتمنت نمبر هم میشه اکثر اوقات یکسان باشه برای از چی میگن؟ update MP set name خالص single quotation بس کاما جاب از equal to single quotation بس where name equal to بس single quotation نامشان چی هست؟ امیر خمس خب این حالا چی کاری کنیم؟ نام کاما جاب میمونه where job is equal to نمیشه نه کاما نمیشه صحیح است and از بخاطر که کاندیشن ترو میشه and job equal to با single quotation job ازی چی هست آخری؟ analyzed LYST single quotation بسه NALYST update MP set name equal to this Khalid comma job is equal to officer where name equal to single quotation and job is equal to single quotation ANALYST ANALYST LYST LYST صحیح یک رو اپدیت کرد نکرد commit select name خاصله کل ریکاردر static MP کلان که ماندین خالد آفیسر شد اما ببینین در اینجا نه سالاری زیاد تبدیل شد نه کمیشن تبدیل شد
یعنی به معنا زمانی که یک نفر با یک وظیفه استخدام میشه با این کمیشن با این سالری با این دیت است، در حالی که او آدم به یک تاریخ استخدام شده نفر دیگه که ما جاگزینش میشه در این تاریخ میشه. زمانی که شما اپدیت میکنید در اینجا دیگه اشتباه است که فقط یک جاب اپدیت کنید یکی نمیشه، باید مکمل شما اپدیت کنین. هایر دیت سالری را کمیشن دیپارتمنت نمبر شرط نیست به خاطر که میشه در این دیپارتمنت کار کنه. مالا وزیر فهمیدین یا نه؟ فهمیده شد؟ حالا ایران کامنت کردیم. خب بعد از این قسمت که در مسئله اپدیت کنم دیگه سوال نیست. دلیت پوره که دلیت سعی دلیت توسط دلیت ما می توانیم که یک ریکارد مشخص را از یک تیبل با در نظر داشته اسم، وظیفه، معاش، تاریخ استخدام و یا بخش مربوطه حذف نماییم. خب ببینین به اینجا چی میشه کامپیوتر. در یک قسم از زمانی که شما آمدین در ابتدا ما یک تیبل create table dit as select all record from کدام تیبل imp single quotation بس انتر میکنی create table dit as select all record already. خب این با نام dit موجود است. خب از خاطر پیام خدا داد این را نامش تبدیل میکنیم dl میمونیم نامش dl انتر. table created commit. چطور ما میتونستیم لیست تیبل ها رو ببینیم؟ این تیبل در کدام جای ساخته شد؟ select all record from کدام جای؟ get ignored select اشتباه شده بانه dl table. استراکچر از این چطور دیده میتونستیم؟ استراکچر از این چطور ببینم؟ نه استراکچرش به معنا که در کدام نوع فیلد ها موجود است با در نظر داشت کدام نوع دیتا تایپ ها. مثلا در بین از اینمی یعنی ما میگم که در بین از اینمی تیبل دیل کدام نوع کالم ها جابجا شده، مثلا اینیم جاب سالری هایر دیت کدام نوع دیتا تایپ ها را در خود داره؟ چی؟ DSC کدام تیبل؟ DSC اینجا چی گرفته شده؟ از describe گرفته شده. describe یعنی استراکچر یک تیبل نشان بدی از کدام نوع کالم از کدام نوع دیتا تایپ استفاده شده یا این رقم استفادهش میکنی. DSCR کدام تیبل؟ DL تیبل انتر. این موضوع است یعنی اما descend زمانی که من select اینم کاما جاب کاما سالری با order by AC و DC اونجا با در نظر داشت ascending descending sort میکرد. اینجا که شما استراکچر یک تیبل هم میتونین با اساس کمند DSC describe میکنه یا DSCR این موضوع چی کنین ببینین. خب select name کاما job کاما salary کاما commission کاما from کدام تیبل؟ MP انتر میکنین union all select name کاما job کاما salary کاما commission کاما date
دوپلیکیت میخوام. خب در اینجا زمانی که شما آمدین در صورتی که اگر شما با یک جای کار میکنین که اگر خواسته باشین یک ریکارد مشخص از بین تیبل حذف کنین چیکار میکنین؟ حالا ما برای میگم برای ما چیکار دلیت که همیشه فکرت باشه دلیت در قسمت پروگرام های اسکیول 3 نوع حالت داره. دلیت 3 نوع است با تشریحات گپ میزنیم. دلیت from EMP where ename as equal to single quotation. single quotation زمانی که شما آمدین اینجا ما یک اسم داریم به نام الین، اینجا اسم دوم هم است به نام الین. حالا این مثلا خطیبل رفت کاری کرد که مشترک گذاری کرد در صورتی که اگر شما از یک تیبل خواسته باشین که ریکارد شد دلیت کنین مثلا اینی خالد است میگن delete from EMP where ename as equal to single quotation. در بین single quotation ما شرط خدا ذکر برازی میکنیم خالد چه؟ این خود جاین شده نه دیتایش. حالا فعلا در یک با یک تیبل آردی از چیز نشده شکل چیز بالا کرده میره. چند ریکارد دلیت کرد؟ یک ریکارد را مکمل دلیت کرد. خب آیا دلیت اینجا مکمل صورت گرفته؟ چطور؟ کمیت. اگر در صورت که مثلا شما باین کمیت کنین ایره کمیت کمیت حالا براش بگو select کو ename from EMP select all record from EMP where ename is equal to single quotation. چی باشه select all record from EMP where ename equal to single quotation خالد single quotation بس enter no row selected یعنی به معنا اسم یا ریکارد به نام خالد در اونجا موجود نیست. در صورتی که اگر خواسته باشیم از جاب ریکارد دلیت کنیم چطور کیوری میکنیم؟ از جاب دلیت میکنیم. بگو سیسته برای چی میگن delete from باشه بعد از نام کلیدی دلیت که اصلا نام تیبل ذکر میشه delete from EMP where enable where job as equal to single quotation. در جاب باز خوبی در چی است؟ ببینین یا کلر که اینجا داریم یا کلر که اینجا داریم مطلبش فهمیدین؟ حالا سمیر برای ما میگه در صورتی که اگر ما بگویم delete from EMP where job as equal to single quotation color آیا کل ریکاردایی که برای ما کلر که از دلیت میشه یا یک دانه مشخص؟ چطور؟ خود نامش هم متفاوت است. خود جوابش چی میشه؟ در اینجا ذکر شروع نگه delete from EMP where job as equal to single quotation color که آیا دو کلر که پاک میکنه یا یکی را؟ چرا؟ استاد ارتش پاک میکنه. یکیش استاد پاک. چطور؟ باید کمیتش کنی استاد ارتش پاک میکنه. چطور؟ حالا اینجا ما ذکر نکردیم مشخص و نام صحیح. حالا اینجا گفتن delete from EMP where job is equal to single quotation clerk نگفتیم where ename is equal to single quotation in each case. clerk چند ریکارد دلیت کرد؟ دو ریکارد. کمیت کو برای ما چیکو کمیت select کو کل ریکارد را from EMP enter select asterisk آیا ریکاردی به نام کلر که اینجا هست؟ نیست. خود در صورتی که اگر یک جاب مشخص دلیت شد ببینید در اینجا ما چند دانه دو دانه منیجر داریم. محمود میگه چطور یک دانه منیجر خاص دلیت کنه؟ خب چطور نامش میگی مکمل کیوری رو بگو. خواب میکنه. خب delete all record from EMP. خب خب سعید برم خب کدام نفر؟ نامش چی است منیجر؟ یکی بلیک است یکی کلارک است.
من نگفتم که دیتاش برام بلانکو گفتم دلیتش کن نه حال فایلش چی؟ بگو باشه دو دانه منیجر داریم از بین دو دانه منیجر یک منیجر خاص داره شما انتخابش بعد از خودتان یا کلر یا پلیکر کدام میشه دلیت شود مثلا سایکل delete from MP we are یک لحظه we are name مساوی بر single delete from MP where name must job equal to single quotation manager Manager. comma نه بعد از او select or record from MP where job equal to single quotation ها ولی خوش select or record from EP where job equal to single quotation manager single quotation enter خب این برای شما بیرون کشید در صورتی که اگر اینجا مثلا ما شما نظام وظایف داریم که به نام انالیسیس یا سلزمن است ما بعض اوقات فکر کو شرایطشان نمیفهمیم ما میگیم دلیت کنه مثلا سلزمن دلیت کنه همراه با یک وظیفه دیگه که در تیبل باشه یا نباشه اینجا خصوصی است مثلا اینجا ما یک ریکارد بگیریم برام آیتی ریکارد آیتی هست اینجا نیست میگن delete from EP where job is equal to a single quotation امی مثلا سلزمن اور job equal to a single quotation IT باز کامپیوتر میره سرچ میکنه در صورتی که اگر دو ریکارد شما میخواین دلیت کنین از یک فیلد از اون استفاده میکنین اور دو کاندیشن رو چک میکنه یا در آدیش در عین زمان یا تروس یا یکیش تروس یکیش فالس است مطلبش فهمیدین یا چی استفاده میشد از اور چه معنا حالا ما مثلا میریم اینجا یک کار اجرا میکنیم equal to single quotation analyze داریم analyzed single quotation بستن سلزمان این analyze یکی سلزمان زیاد هستن salesman single quotation بسا or job equal to single quotation delete from MP where job equal to single quotation salesman or job equal to با single quotation چی باشه مثلا analyzed باشه analyzed single quotation بسا enter چند رو delete کرد 5 رو 4 دانه salesman بود یک دانه چی داشتیم analyzed آلی رو یک کامنت میکنیم حالا میگم select کو job from MP منیجر من پرزیدنت خلاص دیگرش رفت مطلبش فهمیدین یا نه اگر اونجا شما او رو ذکر میکردین بعد جاب اول اور جاب از equal to double quotation مثلا باس باشه باس ریکاردشون موجود نبود یا ریکارد اول یا ریکارد دوم یک ریکاردش باشه مکمل از بین میبره اگر دو ریکارد میخواستین این رقم دو نام دو وظیفه مکمل سه نام هم باشه مکمل اور مانده برو برش مطلبش فهمیدین حالا نشون میگیری به چی رسیدیم به دراپ رسیدیم drop delete drop truncate سه کماند از در اسکیل وظیفه دیلیت اجرا میکنه delete گفتی سه رقم است نه خواهی نه؟ رسید دومیش drop شد یعنی بس اینا صورت میگیره دراپ و وظیفه دیلیت است اما این دلیل داره است صحیح است دیلیت دراپ برای حذف کردن یک دیتابیس برای حذف نمودن یک دیتابیس یا یک تیبل استفاده می شود برای حذف نمودن یک دیتابیس یا یک تیبل استفاده می شود
حذف نمودن چه معنا؟ خب متوجه باش به این. اینا رو در قسمت که هست یعنی زمانی که ما شما کار میکنیم ذرات نداریم به این که ما بریم برازی چی را وارد کنیم؟ چی را برازی وارد کنیم؟ یعنی ذرات نیست که select database use database صورت بگیره. برازی اگر تو مثلا انتخاب کنی کل ریکاردر انتخاب از کدام تیبل که تیبل انتر میکنی تیبل دیاتی هست نیست؟ دیل دیاتی این تیبل هر کدام تیبل که باشه. حالا در صورت که اگر تو خواسته باشی که تیبل از بین ببری باز اینجا دلیت کار نمیکنه. دلیت به خاطر از بین بردن یک ریکارد در بین تیبل است یک ریکارد. و زمانی که اگر تو میخوای که خود تیبل دلیت کنی درات کلمه که دیدی چی؟ تیبل درات تیبل دیل چی خیلی؟ استاد اگر چندی دیل باشه کدام دیل؟ سعی که بچه امی گپی را که زدی متوجه باش create table deal as select یک لحظه all records from کدام table emp table ایجاب میشه table دو دیل نه بدل اینکه اینجا موجود است که انتر کنی برای پیام میتا این name is already used by an existing object table خودش چی هست؟ نه تیبل خودش چی از در اصلای دیتابیس first object است اینجا برات مسیج میده این name is already used by an existing object استاد هم کیوریسی میشه خب حالا ما میخوایم مثلا این نام از این تیبل باشه فکر کو دیل دو از سلیک کو برای ما کل ریکارد داره from کدام تیبل DIT تیبل DIT enter تیبل created commit سلیک کو کل ریکارد from kit enter enter که کردی دیل هم به وجود آمد دیل یکم به وجود آمد دراپ کو برای ما چی کو دراپ کو دراپ تیبل نام کلیدی تیبل کدام تیبل دیل مهم نیست که دراپ ذرات است بعد از اون نام تیبل ذرات است باز بعد این قسمت دراپ هستی کلیدی تیبل است اینی نیم اف تیبل میشه صحیح سمی کولن از اول که کار اجرا کنیم خوب متوجه باش اول سلک کل ریکاردر افرام مثلا دیل انتر ریکارد است نیست ریکارد موجود است حالا ما میگیم نه ایره چی کو برای ما دیلیت کو دراپ دیل دراپ تیبل دیل انتر میکنی تیبل چی؟ دراپت چی میکنی؟ کمیت تغییرات ما را سیف چنج کو select all records from kit از دیل اینجا نیست اگر تو انتخاب میکنی یک نفر میگم من کار میکنم select all records from دیل enter as does not چی؟ does not exist یعنی موجود نیست مالا وزیر فهمیدین باسی پیش که رفتین زیاد کارهای دیگه میشه که باز مکمل یک کلمه مشخص از بین از یا ما به او چطور دیلیت میکنیم با این پس نه استاد میشه دیگه شون چی هست؟ ترانکیت چی؟ به دلیلی که تغییرات ما سیف چنج شود یعنی تو زمانی که با منوال کار میکنی کنترلش میکنی سیف چنج شود تغییرات یک مرتبه فهمیدی؟ با خاطر که آپشن نداره به نام ریکاور انفورمیشن ان ایوری ترمینس ترانکیت برای از بین بردن کل ریکاردها و اکتیبل استفاده میشه کل ریکاردها زمانی که از اکتیبل از بین برده شود شکل فیزیکی تیبل میمونه تیبل نمیمونه و نام فیلدها هیچ ریکارد نمیمونه خالی میشه یک نام تیبل یعنی فیزیکال استراکچر به وجود میاد خلاص برای از بین بردن کل ریکاردها یک تیبل استفاده میشه ببین بچه اینجا آمدی استاد هستی برازی چی میگی؟ ترانکیت تیبل کدام تیبل؟ دیل یک سیمیکولن سعی که بچه از اول اینجا را یک چکش کو سلک کو کل ریکارد داره از کدام تیبلشان؟ دیل یک کولن اجرا شد حالا برازی چی کو؟ ترانکیت تیبل کدام تیبل؟
table truncated صحیح commit select کو کل ریکاردارا فرام کدام تیبلشون DL 1 نوروس selected یعنی به این معنا که در این قسمت نگفته که does not view or exist میگه نوروس selected بدل اینکه اصلا ریکارد در اینجا موجود نیست فهمیدن مطلبش یا نه delete از drop از truncated سیبایک سان صحیح رو بفهمی هر کدام وظیفه کدام جای استفاده میشه